بهش میگم امروز بیاد خونتون خواستگاری. حداقل یه آشنایی اولیه پیدا می‌کنی. حمزه لطفاً الان وقت شوخی نیست. خب برای منم این چیزا شوخی نیست انا. آیا دخترم اونقدر بهم اعتماد داره که من برای اون تصمیم اشتباهی نمیگیرم؟ در واقع این اشکایی که داره از چشمات میاد میخوام برای پاک کردنشون این کارو بکنم. تو میخوای به من کمک کنی؟ خودت چی فکر میکنی؟ پس یکم زمان بده لطفا. من فقط ازتون یه خواهش دارم. آبروی منو حفظ کنین. این تقلبه. کسی حق نداره خارج از تیم کمک کنه. چی؟ تقلب؟ خارج از تیم؟ دی ان ای من و ایشون یکیه. من همه چی رو میفهمم و میخوام بهتون بگم که اصلا به دام نمیافتم. خانم خیلی حواست باشه، اصلا امتحان نکن چون قراره ناامید بشی. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.